این برادرم حمیده. میخوام جلوی خودش اعتراف کنم. من عاشق یوسف شدم. چرا حرف مفت میزنی؟ فقط میخواستم امتحانت کنم حمید. موهامو ول کن. ولم کن. اون توی شرایطه، منم توی شرایط دیگه دوتامون کتک خوردیم. یکی سرش میشکنه و خون میاد، یکی هم دلش. دیدی که تو چشمای برادرم چه نفرتی از عشق وجود داره؟ بعد از این دیگه نیازی به گرفتنمون نیست. بازم بهش بگو باید برای عشق جونتم بدی. کسی که برای عشق جونشو میده میشه شخصیتشو تشخیص داد. ببین چایم بهت ندادم و تا دم درم آوردمت. حالا دیگه برو. الاناست که بابام دیگه برسه. اگه بخوام جلوی بابام اعتراف کنم که من عاشق یوسفم، یه اتفاقی میفته که قصه یوسف یادت میره. خداحافظ. خداحافظ. چه نسبتی با یوسف داره؟ یه روز ازش میپرسم. فعلا که به هم میگه خواهر دوستشه. پس دستش تو یک کاسه است. باید تو شکایت اسم اینو مینوشتم. دیگه چی بهت بگم حمید؟ مثل بابا تو هم افتادی دنبال پلیس بازی؟ ولی یادت باشه محکومین عشق هیچ وقت مجازات نمیشن. شما نمیتونین با متهم اینقدر خشن برخورد کنید. حتی اون افسر بازجوییتونم میکشونم دادگاه روی میز محاکمه. بعد حساب تک تک این زخما رو ازش میگیرم. ای بابا یکم فرصت بدین آقای وکیل. وقتی یه بازجو اینجوری داره از متهم اعتراف میگیره، اون موقع است که بازجوه. شما به جای اینکه به این زخمای کوچیک و ناچیز انقدر اهمیت بدین، اصلا چرا براش سند نمیذارین؟ وگرنه اینجوری خیلی گرون تموم میشه. من توی دادگاه همه چیز رو ثابت میکنم که شما برای این رفتار ناشایستون حتی پولم گرفتین. بازم همون حرفا. من میگم آقای وکیل، آخه چرا حواستون به این پسر نیست؟ ببینید چهرش چقدر معصوم به نظر میاد. من که همینجوریشم فکر میکنم هیچ گناهی نداره. ببینیدش، دقت کنید به چهرش. بیچاره، حتی راستشم میگه. تو دادگاه پیش قاضی اعتراف کرده که من از پدر ایشون 1,00,000 روپیه دریافت کردم. آقای وجیه احمد، شما بگین من از شما پول گرفتم؟ چی؟ اصلاً هیچ پولی ندادم. شنیدین؟ آره، حالا این زخمی که از شکنجه خورده درسته، ولی خب توی بازجویی از این اتفاقای کوچولو موچولو پیش میاد. ولی اگه راستشو بخواین، ما به خاطر شما بهش سرویس ویژه میدیم. از بازداشتگاه در آوردیمش و نشوندیمش اینجا روی صندلی، با خوبی و خوشی هم حرف میزنیم، حتی براش چایی هم بردیم. اونو ببینید. آره اومد. بیا آفرین. شیر و چای خوب براشون هم بزن. اگه راستشو بخوایم بهتون بگم، شما هیچ شانس برنده شدن برای جنگیدن توی دادگاه ندارین. گزارش خیلی بدی نوشته شده، حتما براش حکم میبرن. پس الان باید چی کار کرد؟ یه راه وجود داره. باید با کسی که ازش شکایت کرده حرف بزنید و اگه عذرخواهی کنید، یا اینکه میتونه از عشقش دست برداره، اصلا عشقش تو دلش باشه ولی نذاره کسی متوجه شه. خب بگین شما چقدر پول میخواین؟ خیلی عذر میخوام آقای وکیل، میخواین به مشاوره رایگان پیشنهاد رشوه بدین؟ اونم جلوی این بچه جوون؟ اینجوری که ما بدنام میشیم. آقای نقوی؟ بله قربان.
این جوونو ببرین توی بازداشتگاه بمونه. بله شما چی داشتین میگفتین؟ داشتم میگفتم آقای پلیس برای اینکه این بچه را آزاد کنین چقدر پول میخواین؟ برای شما فقط 5 لک کافیه. به جز اون یه لکی که قبلا دادین اونو در نظر نداشته باشین. ببین چی میگم. بابا یه چیزی بهت صادقانه بگم. بگین. پسرم تو به زلیخا نمیتونی برسی. به هیچ وجه بهش نمیرسی. چه بیفتی زندان یا اینکه از دنیا بری. زلیخا اصلا تو تقدیرت نیست. شما هم ترسیدین بابا. زخممو دیدین، اوضاعمو که دیدین، شنیدین دندونم شکسته، دلتون شکسته. نه پسرم، من از وضعیتت نترسیدم، ولی این چیزیه که تو تقدیرت نوشته شده. بعد این همه کتک خوردن تقدیرم عوض نمیشه؟ نه، قبلا هم همونی شده بود که نوشته بودن، الانم همون چیزی میشه که نوشتن. قبلا چی شده بود؟ نه، منظورم از قبلا اینه که دقیقاً همون اتفاقی میفته که از قبل مشخصه. یعنی اگه از قبل سرنوشتتون تعیین شده باشه، خب چطوری به هم دیگه میرسین؟ چند سال میافتم زندان، اینم نوشته شده. من نمیذارم پات به زندان باز شه پسرم، حتی اگه مجبور بشم خودم برم، اما نمیذارم تو بری زندان. وقتی نوشته شده چه فایده داره که خودتون برید؟ تمام تلاشتون هدر میره. شاید هم سرنوشته خوب نخوندین. برید بخونید ببینید اگه دست از سر زلیخا بر ندارم چند سال باید تو زندان بمونم. رسیدن زلیخا به من، عاشق شدن، اینا هم نوشته شدن دیگه. برید یک دفعه دیگه بشینید به این فکر کنید که کسی که انقدر عاشق مخلوقاتشه برای چی نمیذاره عاشقا به هم برسن؟ یا قبول کنید ترسیدید، از روی ترسم دارید از تقدیر حرف میزنید. تو تک پسرمی عزیزم، اگه نترسم پس چی کار کنم؟ برید بابا، برید خونه بخوابید. من از کسی که نفرت داره نمیترسم.